سلام بچه ها. سلام بابا جون. چطوری پسرم؟ بابا اینا رو برای ما خریدیم. بله آقا، من برای شما لباس آوردم. آره این یکی واسه توه، بگیرش باشه. و برای تو هم عروسکی که دوست داشتی رو گرفتم و تو هم جامه دادی. بیا دخترم، اینا واسه شماست. مامان کجاست؟ این لباس واسه اون خریدم. ولی عمه که خوابه. که اینطور؟ تو این سر و صدای بچه ها مگه کسی میتونه راحت بخوابه؟ دریغ از یه خواب راحت. مامان برای شما این لباس آوردم، ببینید این برای شماست. بهتر اول از زنت بپرسی، نکنه این پیرهن از سرم در بیاره که این مال منه. مامان چرا این حرفو میزنید؟ من آوردم، از پول خودم خریدم براتون. نه خیر، نخواستم. مامان یه لحظه وایسا، این برای توه. بگیرشو در طول روز 3 بار لباس عوض کن. خیلی قشقرق به پا کرده بودی که با پول لباسای تو داروهای مامانمو خریده بودم. مامان آبجی، از این جنبه فکر کن که به یادت بوده برات لباس هدیه خریده. حالا میمونه حرف عمه. شما که عادتشو میدونی. کسی برای زنش چیزی بیاره اینطوری تو روش میزنه. مردم با سگ دم درش هم اینطوری رفتار نمی‌کنن. خدا، چرا این کلمات زشت استفاده میکنی؟ اینطوری نگو. انگار داره به من خیرات میده. یه جوری لباسو پرت کرد که نفهمیدم چی شد. تو رو خدا رفتارشو دیدی؟ حرفشو شنیدی؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ برو پیش مامان بزرگت. من گشنمه، به خوردنی نیاز دارم، منظورم غذاست. بفرما، بشنو. این یکی دردسر جدیدمونه. مثلا مامان بزرگه مراقب نباشه. اون خودش زحمت یه لیوان آبو نمیکشه، از این مراقبت میکنه. آره؟ همه یه کارا رو ما انجام میدیم، فقط میشینه دستور میده چون خدمتکارای مفیرا بوده. من غذاشو میدم. بیا اینجا، زود باش. از وقتی داداش نفیس رفته عمه دیگه زیادی داره قیافه میگیره. مگه چقدر پول بهش داده رفته؟ صندوقو قفل کرده، با کلیدو گردنش انداخته. من اتاقش رفته بودم، منو با دعوا بیرون کرد. نه خیلی تو رو دعوا نمیکنه. همه زورش فقط به من میرسه. پول هر چقدرم که باشه بالاخره تموم میشه. تو چرا اینجا اومدی؟ همه واسه جاسوسی تو رو فرستاده؟ گم شو از اینجا، گم شو، نبینمت. اینم شده برای من قوس بالا خوز. باشه آبجی، تو آروم باش. چی شد؟ داشتن غیبت میکردن؟ نمیدونم خانم، منو دعوا کرد و بیرونم کرد. وای که چقدر احمقی. باید یواشکی میشنیدی. اما یه چیزی هست، برادرزادم خیلی زرنگه. نمیدونم به کی رفته. برو یه لیوان آب بیار. چشم. جلیل اینطوری نیست. هرچی در میاره برای تو و سمین خرج میکنه. مثل این رسول نیست که هرچی در میاره اول برای هزینه‌های خودش خرج میکنه، بعدش میخواد پیش دوستاش کم نیاره و جلوی اونا میخواد پوز بده. بعد هرچی میمونه تو روی زن بچهش میاره. غذای تو هنوز تموم نشده؟ وای خدا، تمومش کن دیگه. سیر کردنش، شستنش، تمیز کردن و نگه داشتنش، اینا رو همش ما انجام باید بدیم، نه؟ اما مثلا مامان بزرگ ازش نگهداری داره میکنه. حالا بیا اینو نگاش کن. 4 روز دیگه که اون پیرزنه میفته و بمیره، مصیبت این میفته گردن ما، مگه نه خواهر جون؟ آبجی آرومتر بگو، همه میشه. چرا آرومتر بگم؟ بعد از یه سنی دیگه ضعیف و ناتوان میشه، بعدش هم میمیره. چرا هنوز اینجا وایستادی؟ از اینجا برو. صبحونتو خوردی دیگه، باید نهار درست کنیم. برو. وای چی شده دخترم؟ نکنه روح دیدی عزیزم؟ ها بگو، یه چیزی بگو، حرف بزن.
نو. خب چی شده؟ پلیز don't leave me. پلیز. وای به انگلیسی چی میگی دخترم؟ به زبون خودمون بگو. ماما بزرگ منو تنها نذارین لطفا. نخیر دخترم، چرا تنهات بذارم؟ حالا چرا این حرفو میزنی؟ شما فردا میمیرین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.